توی بخش اول این ویدیو من رفتم یک فرم ویدر اسکلتون بسیار عالی ساختم که به اندازه کافی نیاز ما رو به ندر استار تکمیل میکنه. توی این ویدیو قراره با هم چند تا فرم عالی بسازیم، از جمله فرم پشم و یک سند دوپلیکیتور. خب بچه ها، ما الان اومدیم تو دنیای فلتمون و خب کاری که امروز قراره بکنیم همونطور که از اینترو فهمیدید قراره با هم یه فرم وول بسازیم. حالا اونو نمیگم، فارسیش نمیگم. آره خب من اومدم دیزاینش رو کردم. تقریبا اگه حالا کامیونیتی ماینکرافت رو نگاه کنید، تیمسار هم یه همچین فرمی ساخت. اما خب آره من اومدم یکم دیزاینش تغییر دادم و خب آره همین دیگه. حالا بریم شروع کنیم به جمع کردن متریال هاش و شروع کردن به ساختنش. خب بچه ها، همونطور که میبینید وول فرم متریال های خاص زیادی نمیخواد و متریال ها چیزاییه که قبلا فرمش رو داریم و به راحتی میتونیم آمادهشون کنیم. پس بریم شروع کنیم آماده کردن متریال های فرم. خب بچه ها، بالاخره متریال های فرم آماده شد و جمع کردنشون هم زیاد سخت نبود، زیاد چیزای خاصی نبودن و خب آره حالا بریم شروع کنیم به ساختن فرم. البته قبل اینکه که بریم شروع کنیم به ساختن فرم، اینا هم بگم که من چند تا بز و گوسفندم اینجا جمع کردم. خب بالاخره ما قرار فرم حالا وول بسازیم دیگه، بالاخره نیاز داریم بهشون و خب آره حالا بریم شروع کنیم به ساختن فرم. خب بچه ها، اینم از فرم وول بالاخره ساختیمش. البته بگم اینم ساختش اصلا آنچنان سخت نبود و خب خیلی هم طول نکشید، تقریبا یک شبه تمومش کردم و خب آره فرمم خیلی خوب کار میکنه. برای هر کدوم از رنگ های وول 4 تا از بزار رو گذاشتم و خب اگه این دکمه رو بزنیم همه پشماشون کنده میشه و پشماشون میریزه و میاد اینجا و خب آره اون سورتینگ سیستم هم کاملش کردم و خب الان هر کدوم از رنگ ها میرن داخل یه چست خاص. اما آره حالا بریم سراغ ساختن فرم. البته فرم که نیست، صندوقه. ما الان اومدیم کنار اند گیتوی و یک سری متریال هم آماده کردم. قرار با هم یه فرم سند بسیار ساده بسازیم و خب بریم شروع کنیم به ساختن فرم. خب بچه ها، اینم از سندوپر. این فرم تقریبا 2 کاره هم هست، همونطوری که میبینید هم به ما سند میده هم به ما ابسیدین میده، یعنی یه فرم 2 کاره است و خب آره اون نیازهایی هم که ما به ابسیدین داشتیم حالا بعدا میتونه جبران کنه و خب آره این فرم هم بسیار فرم عالیه و خب همین دیگه. خیلی ممنون که تا اینجای ویدیو تماشا کردید، امیدوارم لذت برده باشید. تا هفته بعد خدا یار و نگهدار.